Words of the day. English words with Dari translation or Persian translation. Adventure, adventure، سرگذشت، حادثه یا هم ماجراجویی. Involve، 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 درگیر کردن یا درگیر شدن. Rude، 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 گستاخ، آدم خشن. Wildly، wildly، وحشیانه یا خودسرانه. Verify، verify، بازبینی کردن یا رسیدگی کردن یا هم تصدیق کردن، شناسایی کردن. Demonstrate، demonstrate، نشان دادن یا شرح دادن. Distract، distract، منحرف کردن توجه یا توجه کسی را منحرف کردن. Procedure، procedure، طرز العمل یا روش. Adventurous، adventurous، پرماجراجو یا پر سرگذشت. Adequate، adequate، مناسب یا لایق. React، react، به معنی عکس العمل نشان دادن.